خب من میام داخل مستر و از اینجا ماکسیموس رو باز میکنم. ماکسیموس یا مکسیموس دوتاشو میگم. اینجا که میاید اولین چیزی که خیلی مهمه داخل این پلاگین اینه که حالت مولتی بند داره. یعنی شما اینجا 3 تا باند مختلف داری، باند لو، مید و های. اینا بازهای مختلف فرکانسیه. شما میتونید روی هر کدوم از این بازهای فرکانسی به طور جداگانه کار بکنید. یعنی چی؟ این آخریش که مستره، ببین میذارم روی سولو، های، مید و لو. این سولو که میذاری فقط همون باندی که انتخاب شده رو برات پخش میکنه. من مثلا میام روی باند لو یک کم گن رو زیاد میکنم. اوکی؟ فقط باند لو زیاد میشه. یا مثلا میام باند لو یک کمی فرکانساشو مید میکنم. حالا اینها همه رو جلوتر بهتون میگم. این مختص باند لو. دیگه بیام روی مید همه چی به صورت دیفالت دوباره. روی های همینطور، روی مستر همینطور. یعنی هر چی اینجا ناب و گزینه هست مربوط به اون باندیه که سلکت شده. حالا ممکنه شما با خودت بگی که خب مثلا این باندا رو من میخوام بازه هاشو تغییر بدم. مثلا الان باند مید من این بازه فرکانسیه. اینجا یه گزینه هست نوشته بند. خب اینو که بزنی بازه ها تو بهت نشون میده. الان این باند مید منه، این بند لو منه و اینم بند های منه. من میتونم اینو از اینجا بگیرم، وسعت فرکانسیشو تغییر بدم. ببین اگه دقت کنیم پایین این ناب داره حرکت میکنه. این همونه. خب هم شما میتونی از اینجا اینو تغییر بدی و هم میتونی از اینجا با موس بگیری از روی همین شیپش جابجا بکنی. گن هم همینطور. ببین من الان دارم گن رو زیاد میکنم، همینه. اینجا زیر هر کدوم از این نابا دو تا گزینه هم هست نوشته 12 دسیبل و 24 دسیبل. این همون شیب شماه. مثلا من اگر یه دونه مولتی بند کمپرسور بیارم و اینجا 3 تا باند مختلف ایجاد بکنم، اونجا نوشته بود 12 دسیبل و 24 دسیبل. ببین این الان روی 24 دسیبل. من اینو مثلا میکنم 12 دسیبل. ببین خیلی نرمتر شد. مرز بین بانداتون نرمتر میشه. من اینو میتونم بکنم 48. دیدی؟ حالا مثلا اینو اگر بذاریم سولو پلی بشه، بریم سراغ ویژگی بعدی مکسیموس. اونم این مپیه که اینجا به شما میده. شما اینجا میتونی نقاشی کنی حالتی که میخوای کمپرس یا لیمیت بشه موزیکتو بکشی. ببینیم به صورت پیشفرض اینطوریه. یعنی داینامیک من، ولوم موزیک من تا اینجا میاد، این روی 0 دسیبله. خب اینجا دیگه لیمیت میشه. به محضی که به این خط میرسه، یعنی 0 دسیبل میرسه، لیمیت میشه. ببین یعنی اگه من بیام اینو اینطوری کنم در واقع هیچ کمپرسی صورت نمیگیره. حالا من میتونم بیام با کلیک راست اینجا پوینت بذارم. ببین مثلا اینو اینطوری کنم، از همین منفی 3 دسیبل آروم کمپرس بشه. ببین با یه شیبی که من میخوام میتونم شیبشو بیشتر کنم، یا حتی میتونم شیبشو نرمتر کنم. ببین میتونم با این قوس بدم بهش. اینم از این. حالا شما با اینا میتونید خیلی کارا بکنی. اینم بگم که این الان روی مستر بود. شما میتونی بیای فقط فرکانس‌های لو تو کمپرس بکنی. ببین اوکی، میتونی بیای فقط فرکانس‌های مید تو کمپرس بکنی. اوکی، یعنی این آزادی رو داری که روی هر کدوم از این باندا به طور جداگانه کار بکنی. واسه همینه میگم بهترین پلاگین اف ال استودیو دیگه، کم الکی نیست. این خیلی کارا میتونه برای شما بکنه. مثلا من میتونم بیام از این به عنوان یک DSR استفاده بکنم. حتی داخل پریست‌های خودش هم اینو داره. ببین DSR اینو که میزنی میاد چیکار میکنه؟ فرکانسایی که مربوط به سین و شین خواننده هست رو سلکت میکنه و بعد کمپرس میکنه. یعنی تا اینجا که بیاد اوکی، خیلی که بخواد زیاد بشه کمپرس میکنه. یا میتونید ازش به عنوان نویز گیت استفاده بکنید. چطوری؟ مثلا من اینو میام اینطوری میکنم یا اینطوری. داینامیکای ضعیف‌تر یا اون صداهای محیط که خیلی کم هست اینطوری از بین میره یا ولومش خیلی کم میشه. ببین اینجا چند تا گزینه هم داریم داخل هر کدوم از این کمپرسورها که ما میایم. چند تا گزینه هم بهمون داده. اینا چیه؟ همش روی آنه. وقتی روی آنه یعنی همه چی داخل اون بند فعاله. وقتی بیام روی کمپرسور آف، کمپرسورمو خاموش میکنه. یعنی ببین مثلا من این حالت رو کشیدم. خب وقتی روی حالت آنه داره کار میکنه. وقتی بیاد روی آف، کمپرسورش آف میشه. ولی مثلا این
استریو سپریشنی که اینجا هست این کار میکنه. این از این. یه گزینه است نوشته میوت. شما روی هر باندی که میوت رو بزنی اون باند خاموش میشه. یه گزینه دیگه هم داریم که آفه. من بیام روی این بندا آفو که میزنم کلا اون بندو از بین میبره، یعنی اون بندو خاموش میکنه. خاموش نه، غیر فعال میکنه. یعنی ما 3 تا باند داشتیم الان شد 2 تا باند، باند لو، باند های. میرسیم به این نابایی که اینجا داریم. ما اینجا 2 تا گن داریم. حالا خیلی پیچیده‌اش نکنید، یکیش آبی، یکیش بنفشه یا نوشته پست، اینا مهم نیست. یک کدوم ورودی شما به کمپرسوره، یکیش خروجی از کمپرسوره. کمپرسور نه پلاگین. خب این خروجی پلاگین نیست، خروجی کمپرسوره. یعنی چی؟ ببین مثلا من الان اینو میام دوباره آن میکنم، اینو ببین، این داینامیک منه داره به 0 دسیبل میرسه. خب حالا من میام اینو کم میکنم، ببین اومد اینجا، ببین این پایینه دیگه، اصلا نمیرسه به اینجا. این یکی چیه؟ این دیگه اون اتفاق نمیفته، این خروجی بعد از کمپرسه. یعنی اینجا هر اتفاقی که افتاده، خب مثلا کمپرس شده، این بعدشه. من هر چقدرم کم بکنم صدای کمپرس شده من کم میشه، یعنی خروجی من بعد از کمپرسور کم میشه. این گزینه هایی هم که اینجا هست، اتک، ریلیز، ساستین، اینا همون گزینه های داخل کمپرسوره که من کامل توضیح دادم توی آموزش کمپرسور. کارتش رو اینجا میذارم دیگه، الان دوباره توضیح نمیدم، همونو میتونید ببینید. خیلی مفصل در مورد تک تک این ناب ها صحبت کردیم. فقط اینجا یه ریلیز 2 هم داره. این ریلیز 2 هم همون ریلیزه، خب فقط به یه شکل دیگه ای ریلیز رو انجام میده. حالا من سعی میکنم عکسش رو اینجا براتون بذارم، میتونید از این هم استفاده کنید یا ترکیبی از ریلیز 1 و 2 رو استفاده بکنید. فقط اینجا یه گزینه پیک داره و RMS که این یکم مهمتره. این به طور پیش‌فرض روی گزینه پیک من خودم هم معمولا روی همین پیک استفاده میکنم. ولی حالا تفاوت این چیه؟ ببینید ما توی داینامیک صدا پیک یعنی چی کلا؟ به این قله هایی که خیلی یهو میزنن بیرون از صدا، به اینها میگیم پیک. این پیکه، این پیکه، این پیکه. خب بذار من اینو فریز کنم. این الان پیکه، این پیکه، این پیکه. اینها بهشون میگیم پیک. داینامیک هایی که به صورت نقطه‌ای یه لحظه از با تفاوت خیلی زیادی نسبت به بقیه داینامیکامون مثل سوزن میزنه بیرون، ببین اینا پیکه. این میاد اونها رو میگیره. یعنی اگه مثلا من اینو تنظیم کنم روی این حالت، ببین اینطوری تنظیم کنم، این خط سبز رو میبینی اینجا میاد از اون به بالا کمپرس میکنه، ببین، یعنی میاد پیکای منو میگیره. RMS چیه؟ RMS دیگه به پیکا خیلی کاری نداره، به کلیت موزیک کار داره. انگار یه میانگینی از کل داینامیکای شما میگیره، چون اون داینامیکی که اینجاه، چون اون داینامیکی که اینجاه، و بعد میاد کمپرس رو روی کلیت موزیک شما انجام میده، نه فقط روی پیکا. ببین من میذارم روی RMS، میبینی که این اومد پایین تر، چون میانگین داینامیکای من اینجاه. خب درسته من یه پیک دارم اینجا و یک داینامیک خیلی کوچیک هم دارم اینجا، ولی میانگینش میشه اینجا. اوکی؟ حالا من میام اینو کمپرس میکنم. میبینید خیلی تمرکز روی اون پیکا نداره، داره کل موزیکم رو کمپرس میکنه. اینجا هم یه لوکات داریم که لوکات میدونید چیه. من خودم اینو معمولا همیشه خاموش میکنم، چون بعدش یه دونه اکولایزر باز میکنم و لوکات و هایکات رو جداگانه میزنم. ولی اینجا هم براتون گذاشتم، میتونید از این هم استفاده بکنید. مثلا من اینا میذارم روی 80 هرتز تا 80 هرتز به شما اجازه لوکات رو میده. شما هیچ وقت نذارید روی 80 هرتز، نصف موزیکتون میره. ولی من برای که مثال براتون بزنم، اتفاقی که الان افتاده اینه، ببینید لوکات اینه دیگه، 80 هرتز. الان دقیقاً اتفاقی که داخل ماکسیموس افتاده اینه، یعنی از 80 هرتز به پایین رو برای من کات کرده. مورد بعدی میرسیم به این ناب که یکی از مهمترین ناب‌های ماکسیموسه. این چی کار میکنه؟ نوشته استریو سپریشن. روی میدو ساید صداتون کار میکنه. هر چقدر اینو ببرم به سمت راست صدای من میاد وسط تر، مید میشه. هر چقدر بیارم به سمت چپ ساید تر میشه و صدای بازتری رو میشنوم، انگار ایمیج بیشتری میگیره. حالا این چطوری کار میکنه؟ مثلا من میام روی فرکانس های مید، ببین این سولو رو میزنم که فقط میدو بشنوم، میبینی الان ساید شد، الان مید شد. مثلا من میخوام فقط باند میدم یه کمی ساید بشه، ببین
و میخوام فرکانس های لوم مید بشه، نه 100% ولی همینقدر، و هایم هم اوکی. اوه من رو مسترم کلا ساده. اینم از این. خیلی ناب پرکاربردیه، من ازش خیلی استفاده میکنم. یه نابی که اینجا هست که اینم مهمه، بد نیست بگم، این LMH LMH میکس. LMH مخفف همون لو مید و هایه، یعنی این سه تا باند. این میکس این سه تا بانده، یعنی اگر من اینو ببندم هر کاری که تو این سه تا باند کرده باشم هیچی اعمال نمیشه. در این حالت 50% اعمال میشه، در این حالت 100% اعمال میشه. مثلا من فرکانس های لومو میام یکم زیاد میکنم و فرکانس های میدو میام ساید میکنم و فرکانس های هایمو میام کمپرس میکنم. اوکی، ببینیم الان چه سم میشد موزیکمون. حالا میام اینو کم میکنم. اوکی، الان اگر من بیام این فرکانس های لو رو تا آخرم زیاد بکنم هیچ اتفاقی نمیفته. چرا؟ چون میکسشون بسته. دو تا ناب دیگه اینجا داریم، یکی نوشته ترشهولد، یکی نوشته سل. اینا چیه؟ ببینید مثلا من اومدم صدامو اینجا کمپرس کردم، خب میبینی الان به 0 دسیبل نمیرسه، یعنی لیمیت نشده خوب، هنوز جا داره که یکم بیشتر لیمیت بشه. حالا من میام بعد از این، یعنی بعد از این ورودیم، خروجی این کمپرسورمو یکم بیشتر میکنم. ببین الان از 0 دسیبل باز دوباره داره رد میشه. خب این دوتا کارشون اینه، یه جورایی مثل یه جورایی کلیپرن. کلیپر چیه؟ مثلا این یه دونه کلیپره، کارش چیه؟ فقط میاد جلوی صدا رو میگیره که از 0 دسیبل رد نشه، صدا رو میاد کلیپ میکنه. ببین از 0 دسیبل رد نمیشه، همین، این بهش میگن کلیپر. اینا هم شبیه کلیپر کاری که انجام میدن تو اون مایه هایه. ولی اگر دقت کنی نوشته soft saturation threshold، این یکی هم نوشته soft saturation ceiling. یعنی چی؟ یعنی یک کمی به صداتون ممکنه دیستورتی و خش بده. واسه همین من هیچ وقت از اینا استفاده نمی کنم. خیلی دیدم استفاده کردن، یعنی موزیکو که گوش میکنم متوجه میشم که این طرف با FL استودیو کار کرده و با ماکسیموس اومده از روی همون کلیپر روی خود ماکسیموس استفاده کرده و یک کمی دیستورتی داده شده به صدا. نمیشه بگیم عیبه، یعنی سلیقه من نیست، من دوست ندارم این اتفاق بیفته. ولی در کل حالا من میخوام یک کمی این کمپرس، یعنی لیمیت بشه، از 0 دسیبل دیگه رد نشه. ببین اینو یه ذره باز میکنم، ببین 2%، اصلا 1%. به محضی که 1% باز بشه فعال میشه. الان فعال. هر چقدر بیشتر باز کنم این کارو نرمتر انجام میده، ولی معمولا اگر من استفاده بکنم روی همین 1-2%-3% میذارم، فقط فعال بشه. دیدی چی شد؟ الان ولوم خیلی بهتری از موزیکم گرفتم و کلا موزیکم لودنس خیلی بیشتری گرفت. چرا؟ چون بعد از کمپرس دوباره گنشو بردم بالا، خروجی بعد کمپرسونمو بردم بالا و بعد دوباره با این کلیپری که اینجا برام گذاشته یکم لیمیتش کردم، یعنی دوباره از 0 دسیبل رد نمیشه. ناب بعدیش هم که سله، الان روی 0 دسیبله. یعنی چی؟ یعنی نمیذاره از 0 دسیبل صدای من رد بشه. اگر من اینو بذارم روی مثلا 6 دسیبل، منفی 6 دسیبل، از این منفی 6 دسیبل نمیذاره رد بشه. ببین خیلی داره صدام الان دیستورت میشه، کمپرس میشه. حالا الان ببینیم موزیکمون چی شد. من یه کمی روی این تنظیماتش کار کنم. مثلا ببین فقط میخوام این پیکاش گرفته بشه، نمیخوام خیلی از همینجا کمپرس بشه. قبل از ماکسیموس چی بوده؟ حالا بعدش همین. توی کامنت ها بنویسید که چقدر ماکسیموس رو میشناختید یا نه و اینکه چقدر تو پروژه هاتون ازش استفاده میکنید. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره، حمایت بکنید، لایک بزنید ویدیو رو، سابسکرایب بتونم چک کنید که نریخته باشه. تا ویدیو بعدی میبینمتون.